الان داریم آتشکده. آره نزدیک آتشکده میشیم، چون این خونه ها دوتیش نداشتن. آتش 600 سال قبل توسط کشته مار به وجود اومد. هیچ خونه دوتیش نداشت چون آتشی وجود داشت. آتش توسط کشته مار، شخصی به نام هوشنگ شاه در بیابان ماری را دید و سنگی را کوبید و بین دو سنگ جرقه و آتشی تولد شد. حالا تنها اتاقی در بین 2800 اتاق حرف اول آزاده اینجا، چون آتش تنها اتاق شومینه به دودکش داشته، این جایگاهه. بقیه خونه دودکش نداشتن. آتش که توسط کشته مار هوشنگ شاه تولد شد، در این جایگاه آتش میسوزوندن. همه میمندی ها بیاین آتش برای خودشون ببرن. یه ضرب المثلی، آتش پرستاران نه آتش پرستش. بله. شما وارد خونه من میشین، من میگم بفرما بشین، شما به من میگی میخوام بروم، میگیم حتما دنبال آتش آمده این عجله دارین. میبینه اینجا مقداری خاکستر سر میره کف دست و یک دانه آتشی با شتاب دو به سمت خانه خود شد. اولین کارخانه کبریت ایران، کبریت توکلی، 5 ساله. آتش یا نگهبان، شما دنبال آتش نگهبان چوبم بیارن، اینجا انبار چوبشون، اینا به نام چارتاقی مشهوره. چارتاق جنوب شمال شرق غرب، اینجا را به نام آتشکده انتخاب کردن. و ابزاری هم که در این موزه مشاهده میفرمایین هیچ چیزش قدیمی نیست، همش جدیدن. آقای شمس‌الدین، اینی که میگی آتشکده یعنی که منظور زرتشتی بودن؟ آتشکده اینجا جنبه پرستشی نداشت. آتش نگهبانان برای بردن خانه و خانه. بعد 800 سال قبل هم از این آتش میمن برده شده به چکچکی است، عقدا، از عقدا به چکچک. و یعنی اون آتشی که برای زرتشتیان برده شده از اینجا برده شده؟ بله، از اینجا برده شده. بسیار بعد اونجا نوشته می بود، گفته نه بگین میمن. اون میخوام توسط خوششده پهنگاه بار اولاغ میکردن، تکی به تکی میدادن برسونن آتشا به عقدا، از عقدا به چکچک. بعد دین مذهب مردم چی بوده در زمان قدیم؟ جان؟ مذهب مردم اینجا چی بوده؟ مذهب از 6800 سال قبل شروع شد. بله. تا 6800 سال قبل دین و آیین ما نداشت. انسان‌های لخت و برهنه پارین سنگی عصر میترائیس به خورشید میگفتن خدایا، عصر مهرپرستی به خورشید میگفتن خدایا 6800 تا 3700 سال پیش ما ایرانیان مهرپرست بودیم، سلام میدادیم بر خورشید، سلام بر تو ای خورشید کل عالم تا 3700 سال پیش ما ایرانیان مهرپرست بودیم. 3700 سال پیش جناب مرد راستین زرتشت یا زرتشت متولد شدن. بله. تا به حال به ما میگفتن زردشت آذریه و از آذربایجان حرکت کرده کنار دریاچه ارومیه، ولی دکتر میلالی الان رد کرده. شمس دینی برای مردم دروغ نگی، سایت اینترنت رد کرده، گفته کرمان. گفتم خوب، بسیار خوبه، ایرانی بوده. بله. بوده که ایرانی بوده. آفرین. خوشا میمند وقت کوهسارش، خوشا گلپونه های جوجبارش، خوشا دستکنده های بی مثالش، خوشا آواز قمری و هزارش، خوشا بر مردمان هوشیارش، خوشا بر دکترای بیشمارش. بله. تا شعر از کی بوده؟ از خدمت عرض کردم اینجا ما مدرسه ای نداشتیم، مکتبی بوده، قرآن رو به صورت ثانویان بچه ها میدادن. 1320 حتی معلمی ابلاغش اذیت صادر شده، حقوقش هم 50 تومن. آقای اکبر صابری میاد درس ها شروع میکنه. در 80 سال پزشکان زیادی این روستا بیروز دادن، علت هم فسفر مغز گردی و آب پاک، هوای پاک، نه مامان چیپس و پفاک و لواشه. در استان کرمان هستیم و روستای با خانه‌های دستکند میمند.
ای نام تو بهترین سرآغاز، بی نام تو نام کی کنم باز. ای یاد تو مونس روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. درود خداوند بر شما استادان گرامی. درود بر خوش شما. آمدین به روستای صخره‌ای منظر فرهنگی میمند ما. انشالله عمر بازت و با برکت. درود بر شما. بنده کوچک شما شمس‌الدینی هستم، حسین، بازنشسته آموزش پرورش شهرستان شهر بابک. به به. سال 84 از مدرسه که بازنشسته شدم منا خواستن دکتری به نام محمود روح الامینی باستانی پاریزی و خانم مهناز اشرفی و دکتر عباس میلانی با ایشان در ارتباط بودم. چرا گفتن میمند؟ میمندی را که شما حضور دارین قبل از تولد دین اسلام نامش از می انگور گرفته شده. می میخوردند و میکندند. بله. میمند ما یک راه ورودی بیشتر نداشته، مالرو. تو این دژ مثلثی شکل لایه آخری را دور بزنی بنبست بوده. بعد این دژ که میبینین راه ورودیش چارپایان مالرو و همه کس هم از این دژ خبر نداشته. در میمندی که شما حضور دارین تو این دژ 400 تا کیچه 2800 اتاق کنده شده، با دست بشر هم کنده شدن. این هم خاکسر آتشفشانن، کتابی بهشون میگن توف آتشفشان، ما میمندی ها میگیم سربهاره های آتشفشان. جایی به نام آبدر، از پشت اون کوه ارمانند گدازها رفتن باله و سربهارا آمدن روی زمین. لایه های اولی وسطی آخری. هنوزم هیچ معدن شناسی باستان شناسی نتوانست ثابت کنه کی خاکسترها و گدازهای آتشفشان اینجا سرد شدن. بله. تا اینکه اینا بهشون میگن کتابی توف آتشفشان. خب جایی را که واسطه این روی سقف حمام قدیم میمندین. این حمام قدیم در زمستان استفاده می شده. در بهار و تابستان میمندی ها حضور نداشتن. بهار میرن در دشت برای جمع‌آوری محصولات دامیشون، تابستان ها میرن پشت این کوه برای جمع‌آوری محصولات باقی. بله. کوچ بهاره، کوچ تابستانه، کوچ زمستانه. نیمه آبان کوچ میکردن میمیدن. یک که سرما میشد دوباره اول بهار میرفتن در دام برای جمع‌آوری دامیش و آغل‌ها. بله. حالا در زمستان اون کسی که حماما گرمایش میداد از نیمه آبان تا نیمه فروردین، این زمینا موقوفه حمامه. این یک نورگیرش، اینم یک نورگیر، اونم دودکشش. این نورگیر بوده. اینا نورگیر. همون سنگ مرمره. بله. این سنگ مصنوعی و سنگ دزدیده شده برده شده. سنگ مصنوعی. حالا بله. حمام زیر پای شماست. از اونجا ماشینا جوبی داشته از حاشیه رودخانه 1500 متر جوبی درست کرده بودن. آب میمد میریخت داخل خزینه. تنها اتاقی که به حریم رودخانه نزدیک بوده این اتاق. و آب میمد و غروب هم حمامی نیمه آبان تا نیمه فروردین چوب و بوته را می آورد آتش میکرد. بهش میگن قدیمی ها میگفتن تین حمام، حالا کتابی میگن تون حمام. آتش زیر تون میسوخت و آتش میسوخت آب را گرم کنه. حمامای خزینه‌ای. خب حالا میخوای. خب ما الان اومدیم سمت حمام قدیم. خب که نورگیرش بالا بود. قدیم اینجا محل آتش، اینجا کوره که آتش زیرش میسوخت، در کوره را میراث فرهنگی بسته. در این کوره میگن قدیمی ها میگفتن تون حمام. عذر میخوام تین حمام، ما میگیم تون حمام. آتش زیر کوره میسوخت، غروب زیر این آب آتش، آبم از این پشت راه میره داخل خزینه که دروم تو توضیح میدم. آتش زیر کوره میسوخت، صبح زودم حتما خموش که بخار با دود ترکیب نشه، خفگی به وجود نیایه. علم پزشکی امروز میگه، اون زمان ما نمیدونستیم چرا
صبح زود آتشی دینی وجود. اگر ذره بخار آب دود ترکیب بشه خفگی. قدیمی میگفتن بچه میره حمام نگیرته تا. ما نگاه میکنیم میریم حمام خود نمیره ما رو بگیریم جا نمیشه. فقط گاز. الان حمام داخلش نمیتونیم بریم. حالا این آب خزینه و آب پاشور از این کانال میرفته تو رودخونه. بفرمایید. بفرمایید. اینجا وارد حمام شدیم. خب خوش آمدین به حمام قدیم میمن. حمامای قدیم حمام بیرونی، محل بیرون آوردن لباس رختکن. از اون گوشه دیوار دور تا دور نیم سکویی داشت. دور تا دور می‌بینیم لباس ها بیرون می آوردیم و میرفتیم داخل. استحمام شستشو که تمام میشد می‌بینیم پا را در آب سرد تا مچ پا قرار میدادیم، لباس می‌پوشیم و میرفتیم. شستن پای آخر علم پزشکی امروزی میگه و زمان ما نمی‌دونستیم جریان چیه. شستن پای آخر آب سرد از امراض قلبی واریس و سرماخوردگی جلوگیری میکرده. استادانم سیمانی که امروز ما حساب داریم و بنایی میکنیم سیمان قدیم وجود نداشته. اینها ساروجن. ساروج از سفیده تخمر، شیر، مقداری آهک و مقداری سوزانده شدن خاکستر پهنگاو این ملت ترکیب شده. این دیوار و این حوض یه حوضی را میرسد این تایمونگاه داشته. کف اینم سنگفرش بوده، نه این که بگیم چوفرش بوده. بعد که دیوارش رو مرمت کرده و اینجاش هم مرمت کرده. اینجا چی بوده؟ این سنگ هم که میبینین یک سنگ مثلثی شکلی است که تو انبارا نگهداری میشه، مخصوص نور بگیره. دید نداشت، فقط نور میده، دیدی نبوده، نور بوده. بله نور. حالا بریم داخل. بفهم. این یک نورگیر. این نورگیر بودیم از بالا دیدی. بله. یک نورگیرم پشت دیواره که اینم دودچش. حالا ببینید اینجا خزینه، نه خزانه پولی، خزینه. از اینجا به اینجا دیواری وصل بود. شما می نشستین، من بازار بر شما می ریختم، شما بر من. کیسه کشیدن. دیگش هم در موزه مشاهده که زیر دیگ آتش می‌سوخت. اونم ورودی آب. اول صبح که می‌میدیم اینجا ساعت 4 تا 8 صبح نوبت پدران صبح زود میرفتن دنبال کشاورزی. ساعتای 9 تا 5 بعد از ظهر خانما بچه‌ها رو می آوردن. حالا اینجا دری داشت. اول صبح که کف سنگ‌فرش بود، سنگ مرمر. اول صبح که می‌ریم پامون میسوخت. می‌دویدیم سراغ این آب سرد. خارجی‌ها به این آب میگن کل واتر. یک تشت آب سرد می آوردیم با آب گرم خاطی می‌کردیم که بتونیم تحمل کنیم. گرم. حالا زیر پا شما ببینید چه تئوریه. کی بودن اینها؟ ببینید اینجا دیواری تو خالی رو سنگفرش، کانال دیوار 9 تا کانال مارپیچی به ستا باز چندین داره و هم باز حتی بیبر. وقتی آتش زیر آب میسوخت خزینه را گرم کنه، تو اینام دود و آتش به چرخه گرمایش از کف. علم کتابی بهش میگه گلخن یا گلبروها. حالا تو اینا مارپیچی. خیلی ممنونم که حالا خانم همراه شما نیست. ایجام دری داشت. وسایل بهداشتی اون زمان وسایلی نبود. از مواد آهکی خود میخوام برای موهای زائد واجبی خونه یا نورخونه. گفتم واجبی خونه. بله. استفاده کردیم. بله. و تا 50 سال قبل هم از این حمام استفاده میشده. بعد حمام دوشی بهشون ساختن اون طرف. این برای گردشگران فقط باز میشه. دست شما در نکنه. بریم قربون شما خسته نباشید. زمان پهلوی تقریبا در نظر داشتن اینجا را برای انبار و مهمات انتخاب کنن. زاغه. شما میدونید زاغا باید جایی باشه که همه کس خبر نداشته باشه. دکتری به نام دکتر محمود روح الامینی سال 45 وارد میمن میشه. جیبی داشته. ورودی روستا تو این پارکینگ چادر میزنه. 2 ماه استادانم با این خاک ور میره. میبینی اینا توفنگ و دازای سر شده آتش فشانند و به درد مهمان نمیخورن. بعد
نامه می نویسه برای محمد رضا پهلوی که اینا به درد مهمان نمیخورن، سیلیس نوع آهکی و رطوبت پذیر که میم گش قاطع این خاک. میگه دکتر حالا که به درد ما نمیخورن به نام خودشون شمارش کن. سال 45 هم که دکتر وارد این مجمع شده، بچه کوبلان کرمان، تولد 1306، سال 45 فارغ التحصیل از دانشگاه فرانسه، مدرک جامعه شناس، باستان شناس و مردم شناس. مرمر یش این سنگ از اینجا بار می شده 1322 کیلومتر به سمت حرم آقا امام رضا میبونن تبرکشو میکنن برمیگردن با کوهان شطور. یعنی ما نور الان از پشت سنگ داریم. خیلی هم قطرش زیاده. اینا خیلی قدیمی نیستن. ببینین بله حالا ببینین روی این سنگ 4 تا چاله کنده شده. 1 2 3 4. این 4 تا چاله ببینین اجداد کی بودن. روزای پنجشنبه که میرفتن بالا سر قبر آب بریزن برای روشنی قبر، گنجشکان و مورچه ها بیان آب بنوشن. بله اینم از خصوصیات میمن. خانه های میمن الان دید میمن تو چشم شماست. بله. طبقه 1، طبقه 2، طبقه 3، طبقه 4، اونی درشوایی اونجا طبقه 5. زیگزالی اینا را کندن. هیچ خونه به هم سوراخ نشده و نمیشود. حالا میگه بنازم به میمن این دژ استواری که اوست از نیاکان ما یادگاری. عذر میخوام چه با صفا زاییدند و چه با صفا زیستند و چه با صفا مردند. بفهمید پدران ما هیچی نداشتن، همه چی داشتن. اینم که پس آقای شمس‌الدین این الان دیوار کار میراث فرهنگی. اینا از پایین تا اینا 5 طبقه میشه. 7 طبقه، 5 طبقه، 9 طبقه، 2 طبقه. اون 2 طبقه ای. 9 طبقه ای هم داریم. بله. زیگزالی هم کردن. اون 2 چیچه را در نظر بگیر. اینا وسط تو کندن، اونا وسط تو کندن طبقه پایین که سوراخ نشوند. فرهنگشون بر علمشون ترجیح داشته. واقعا. بله. ببینین جایی را که حضور دارین خانه‌های افقی طبقاتی میمن نشون میده. ببینین کی بودن، اینا را چگونه کندن که هیچ خونه‌ای به هم ارتباط نداشته باشه. 1 واحد، 2 واحد، 3 واحد، 4 واحد، 5 واحد، 6 واحد. اونی که همین یه راسته 6 واحد. 6 تا واحد جای هیچ خونه‌ای به هم ربط نداره و اینجا واقعا تعجب آوره. میگه بنازم به میمن این دژ استواری که اوست از نیاکان ما یادگاری. چه با صفا زاییدند و چه با صفا زیستند و چه با صفا مردند. اینجا مادر ایشون، مادر شما، مادر من نمیگه توی کیشه بدون اینکه کوچکترین ناراحتی را از هم داشته باشن. ظرف و چی هم اون زمان بوده، چینی و آرکوپار هم تو یک کاسه غذا میخوردن. اگر خواهر و مادر همراه هم نمیخوردن غذا، مادر نمیگو قربون ندارم، میگو بیا بخور، میگو هر وقت گرسنه شد میخور. خیلی محبت، صمیمی. چون الان خدمت عرض کردم بنده از قوم اصحاب کهف هم دروغ دارم میگم برای شما. از آبامون خبری نیست. آبشارها خشکیده شده. اون کو آبشار ما داشتیم، آبی نداریم. بله پشت این کو میگن آبشار لا خورین. خب بفرمایید. حالا سنه باشید. خب الان کجا میریم؟ بریم سمت مسجد. بفرمایید. این خونه میبینین قندیه، یک سنگ سیاه رو سر این بوده. به همین خاطر سنگ مانع شده که از سایه خاش جلوگیری کنه. 3-4 سال پیش سنگش از بین رفته. بله اینجا الان طبقاتش مشخصه. طبقه 1 اون پنجره، طبقه 2 اون خونه بزرگ، طبقه 3 اون، طبقه 4 اونی درشوایی ببین اوریب کندن، طبقه 5. آقای شمس‌الدینی اینجا واسه این الان طبقه اول. خب طبقه اول روش گذر میشه. این طبقه 5 نمی‌بینی خونه. نه الان این خونه الان روش میشه رفت آمد کرد دیگه، درسته؟ بله راههای مشخصی داره. خونه بعدی یکم اونورتر میشه. بله اون طرفتر. اون خونه سوم می‌بینی رو خونه. یعنی هر کدوم از حیات خونه ها سقف خونه پایینی میشه. اگر بله اگر ببین به همین خاطر گفتم از آتش خبری بوده، از برف خبری نبوده. بله در حساب آب و باران. صداتون نداریم.
اگر این رو سرخ میکردن آب بالایی به این خاطر یونسکو نوشته منزل فرهنگی میمن، نه نوشته علمی. فرهنگی نه متوجه شدم، من میدونم، گفتم برای بیننده‌های ما بگیم. آقا ببخشید عذرخواهی میکنم. بله این خونه مثلا کوچولو ولی خیلی خونه گردیه. بله اینم یه خونه این نمونه خونه در آذربایجان، اونا آذرینن، خاک ما آتش فشانی. اونا آذرینن. بله اونا صخره‌ای ام. بله بفرمایید. ما الان در گذر اصلی الان اینجا واقع شدیم، طبقات مشخصه. اون خونه روینه، این خونه درست زیر اون خونه. طبقه 1 و 2 و اونجا دو طالبیان 3، اونجا دیوارک 4، او پایین بالا طبقه 5. حمله عرب هم به ایران سال 1300 1000 سال پیش، میگم اینجوری بهتون، حمله میکنن به میمن. آخرین دیجی در ایران نمیخواستن اسلام قبول کنن، میمن. جنگ سختی بین میمنیا و عربا در میگیره. عرب 3-4 ماه در این دژ حضور داشتن. اون لایه بالایی تو تاریخ نوشته قایمدون، تو هر اتاقی 5 تا 4 تا 9 تا دختر پنهان، پدر مادران با پشت این کوها فراری. بعد شب که عربا خوابشون میمرد، میمدن مواد غذایی را برای بچه‌ها پرتا میکردن و برمیگشتن میرفتن. من الان تاریخ ها برای شما باز میکنم. عرب 350 سال بر ایرانیان حکومت کردن. خیانتی را که عرب بر مادران و دختران ایرانی کردن مغولان 750 سال پیش هرگز. بعد از 350 سال یعقوب لیث خط علم میکنه. خلیفه عباسی نامه نوشته یعقوب یا با ما کنار بیا تبانی کن. گفته خلیفه تو کور خوندی؟ عذر میخوام استادم، کور خوندی؟ بنده سیستانی هم، روی گرداده اجدادم، لیث صفاری پدرم، نان جو و پیاز خدا میخورم، سر سفره شما نخواهم آمد. آخرین جنگ در دسفول، محمد ابن جعفر ابن محمد سردار عرب، بعضیا میگن از طرف خلیفه ترفندی به کار برشه و یعقوب خرسه، بعضی هم میگه مرگ طبیعی. حالا نوشته ایتفن یا جان تو بگیره جان منا، و در دسفول مقبره این شخص بزرگ خاک میخوره. ما امامزاده زیاد فراوان. مسجدی را که حضور دارین، مسجد میمن، آخرین خونه در میمن کنده شده 200 سال پیش. مسجد میمن سال مرغ، امسال سال نهی نامگذاری شده. نشسته مرغ سعادت چو بر سر بانی، بکنده از مکان سجود ربانی. نوشته ناظم عاقل تاریخش، به ابجد آمده ارسا میدانی. حروف ابجد مرغ غین 1000 ر 200 میم 40 1240 خمیری کنده شده. بعد از این هم دی خونه در میمن کنده نشده. و این مسجد ماه محرم که عزاداری شروع میشه، میمندی ها میآیند، چیزی نزدیک 2-3 هزار نفر اینجا عزاداری میکنن. بفرمایید. اینا جا کفشی هاشون بوده. بله. خب بفرمایید. خب خوش آمدین به مسجد جامع میمن. 110 متر مربع مساحت این مسجده و 3 تا ستون باقی گذاشته و محراب و منبرش مشخصه. شخصی از میمن به نام ابراهیم محمد مسیحا حرکت میکنه به سمت خانه خدا. آخرین دیجی هم که گفتم اسلام قبول که میمن بودیم. بعد این شخص با خانمش با شتر و اسب اینا مهاجرت میکنه به سمت حرم خانه خدا. وقتی اونجا میرسن، خانم از شدت گرما میمیره. ابراهیم ناراحت میشه، 7 سال در عربستان باقی میمونه. بعد از 7 سال فکر میکنه ای داده بیداد اومده تو عربستان چه کنه؟ باید بیا میمن مسجدی را بنا کنه. ابراهیم محمد مسیحا میایه به شروع میکنه به کندن این مسجد و این منبرشه، این هم محرابش. 1 سانتی متر هم محراب این مسجد با محراب امروزی تغییر نداره. میراث آقای شمسی این ستون مال خود صخره است دیگه. همین ستون سنگی خودشه دیگه. بله این ولی ستون قدیمی هم که رو گذاشته فکر دسته دادن به طور سخت ریزش میکنه دیگه. میراث هنگی اومده روی اینا گلندو چیده و پلاستیک کشی کرده. بله 1 ستون 2 ستون نمیشه که بین مادره و مردا میراث هنگی پشم گوسفند تون زده. خب
اینم منبر جدیده. تابستان چون چادر لازم نیست، در زمستان چادر میزنیم. این خونه هم که جایینی ما 4 دکتره. سلام علیکم. بفرما بشه. راحت ما در راحت بفرما. این چی بردیم؟ سرطنانه کوبین. خیلی با آفرین بیا مشکلی. سلام. احوال شما؟ جایی را که حضور دارین ایشون مادر شهید هسته و اینجا زندگی میکنه. بچه هاش هم همه در شهرها پراکنده هن. خانوهای یهود ای خب فاتی خود فاتی خود؟ آها بیادر تا بزن شما بیا بیرون میذاریم. بیرون میذاریم. کیلو چقدر گردو؟ بشکن ببین چقدر کیلو چقدر مادر گردو؟ که داده کیلوی 350 تومن 350 تومن بشکن ببین چقدر بگیرین 2 کیلو گردو حالا قاعد گرفتین دیگه اون هم تو پلاستیک هر تاشو میخیاته برخو ببر. جایی را که حضور داریم به نام مدرسه قدیم میمند ثبت و نگارش شده و الان از سال 82 که پای میراث فرهنگی در میمند باز شده این مدرسه تبدیل شده به پایگاه اداری میراث فرهنگی. دانش آموزی نداشتم. این ساختمان همش کلاس ها درس بوده و جایی را که حضور داریم کلاس اول دوم سوم اینا دفتر ما بوده اونم اتاق الان شده پایگاه میراث فرهنگی. تا چند سال پیش مردم اینجا زندگی میکردن؟ مردم که الان هم زندگی میکنن منتها کوچ بهار کوچ تابستانه. یعنی تابستون میان اینجا زندگی بله میکنن؟ تابستون ها بیشتر میشن میاین. الان خونه شهرن در تابستون بیشتر میشن چون هوا سرده. خب تابستون میان اینجا چیکار میکنن؟ کشاورزی دارن؟ کشاورزی و دامداری. کشاورزی دی نداریم فقط درختای تنومند سردرختی داریم. کشاورزی آب نداریم که کشاورزی داشته خب باشیم. دامداری میکنن؟ بله با آب دیمن بعضی درخت. دامداری دارن؟ باغداری. میمندی ها از قدیم و ندیم 3 کوچ داشتن. کوچ بهاره در دشت برای جمع آوری محصولات دامی کشک و روغن و دوغ و قرقروت و اینها پشم و اینها. تابستون هم که شیر گوسفند خشکیده می شده بهار در دشتن. تابستون هم کوچ میکردن با حیوان میرفتن پشت این کوها محصولات باقی گردو بادام سنجد انواع و اقسام میوه آلو و انار و نخود و اینها قدیم زراعت. ولی چون الان آب نداریم فقط همون محصولات باقی مونده گردو و اینا مونده. دیممت انگورم فراوان. محصولات دامی و باقی را بهار و تابستان در این خونه رو هم میکردن. زمستان میبینن تو این مجموعه میخوردنشون. اینجا سکونت زمستانی بوده. کوچ بهاره کوچ تابستانه کوچ زمستانه. اینجا چون از شر نزولات جوی و جانوران در امان بودن اینجا را به عنوان سکونت زمستانی انتخاب کردن. من الان میخوام بپرسم اصلا چرا اینجا شده چرا خونه نساختن؟ چرا این دستکم کردن؟
چون امنیت جانی نداشتن، بهترین خانه‌هایی که اینا ساختن اینای نه چکه میکنه نه طوفان از بین میبره، چون نمیسوزن. اینا به خاطر داخل کوه همه دستکنده دیگاره، اینا همش دستکنده. پشت کوه یعنی خونه نیستن، پشت خونه کپری ان آلونیکی. تو دشت هم خانه های مردخانه‌ای زیر زمین خاکی. یعنی هیچ مسئله‌ای به کار نرفته جان هیچ مسئله‌ای به کار نرفته. نه دیگه هیچ مسئله به کار نرفته. آتش که میسوزه چربی داره، این چوب تو آتش میسوزه چربی داره، چربی چوب و چربی مواد غذایی همراه دود میره بالا. این دو خاصیت مهم برای خاک داده، یکی این خاک را محکم کرده، عایق بندی کرده، یکی این که میکروب زدایی میکنه. مار و عقرب اینا کم تو اینا پیدا میشن، مار که اصلا پیدا نمیشه، عقرب گگوداری پیدا میشه. جایی را که حضور دارین الان ته میمندیم، میگن بون میمند. اینجا دور زده لایه آخری توف آتش فشان دور زده. او خونه را میبینین نوشته قایمدون، دخترها رو در این پنهان میکردن و دماغه زل تمام شده، به پشتم میشد و خونه بکنی. ولی چی؟ چون میخواستن از حال یکدیگر با خبر بشن، از این دژ یه خبری نبوده برای کردن، همه تو همین مجموعه زندگی میکردن. تاریخ اینجا مربوط به چند سال میشه؟ 12,000 سال پیش. 12,000 سال پیش. آقای مکتوب داریم یا نه؟ بله، انسان‌های کندن اینا را به عنوان سکونت زمستانی انتخاب کردن. یعنی نه 12,000 سال مکتوب داره یا نه؟ بله، اینا طبق مدرکایی که دکتر روح الامینی جمع کرده در 27 کیلومتری گفته عکس ببری را فرستاده تهران. اساتید دانشکده‌های علوم پزشکی 90 سال پیش تهران نتوانستن حدس و گمان بزدن، فرستاده به فرانسه. گفتن جناب دکتر عکسی را شما به ما ارسال کرده ای ببری بودی که 12,000 سال پیش نسلش از روی کره زمین منقرض شده. به همین خاطر مرحوم روح الامینی برای این دژ گفته دژ 12,000 ساله. اونجا هم یک کیچه کنده شده. بله. اینجا دیگه بنبسته دیگه. بله بنبسته، دور تا دور بنبسته، راه قدیمیش.